گاج مارکت رو جستجو کن. کتاب کودک و نوجوان میخواد؟ گاج مارکت رو جستجو کن. کتاب های گاج و کلاغ سپید میخوای؟ گاج مارکت رو جستجو کن. لوازم و تحریر میخوای؟ گاج مارکت رو جستجو کن. تخفیفم میخوای؟ گاج مارکت رو جستجو کن. گاج مارکت، فروشگاه اینترنتی کتاب و لوازم و تحریر. دهه 60 دهه دلدادگی و هرمانه، دهه حسرت‌های سیاه و سفید، دلدادگی‌های هزار نقش، جنگ، آژیر قرمز، آرمان، فوتبال زیر نور چراغ زنبوری و پیرهنی که برات عین قسم مادر میمونه. جنگ که شروع شد، جادوگران یک پا دو پا با پیشانی بندای قرمز و سبز راه افتادن. دروازه وطن در خطر بود. مهاجمای حریف نفس به نفس دروازه‌بانای ما بدون من تو من، بدون فیرپلی، بدون داور و خط نگهدار تا روی خط دروازه ما اومده بودن. تا روی خط کرنر و پنالتی با عقده‌های تاریخی، فوروارد فرصت طلب، زهراگین توپ از توپخونه ها شلیک می‌کردن. حتی مهلت ندادن که خودمون رو گرم کنیم. توی دوران جنگ 8 ساله ما با دشمن چیزایی بودن که هنوزم هستن. فقط باید قلاب انداخت و از قلب تاریخ 2920 روز دفاع بیرون کشیدشون. چیزایی مثل قصه های رقص توپ دولایه و فوتبال پشت خاکریزا توی ساعتایی که خونپاره کمتر می اومد و عملیات نبود، ادعایی نبود، قرارداد چند میلیاردی نبود. خون و ترکش گلوله ولی بود و چقدر خاص بودن بچه‌هایی که نزدیک خاکریزای دشمن یه کمی این طرف و اون طرف در توپ دولایه خسته خودشونو مینداختن وسط و فوتبال بازی میکردن. دنبال توپ میدویدن و شاید فردا یه ترکش نامرد دشمن پای دویدن و از اونا میگرفت. اسامی تیم فوتبال فجر ورامی: شماره 1 محسن ابراهیمی، شماره 2 محمد رضا فرزانگان، شماره 3 محمد جعفری منه، شماره 4 علی جعفری منه، شماره 5 رحیم کت خدایی، شماره 6 حریم کت خدایی، شماره 7 مصطفی کاشانی، شماره 8 حمید اصفهانی، شماره 9 محسن هرندی، شماره 10 محسن شیرکبند، شماره 11 موسی طباطبایی. تیم فوتبال فجر ورامی با سرمربیگری محسن قاجار سرمربی تیم فجر ورامیه. یه مربی دلسوز، کاربلد و اخلاق‌گرا. تقریبا 1 سال قبل از انقلاب ما تیمی داشتیم به نام تیم هدف. ناصر نوفرور بنیانگذار تیم هدف بودن ایشون، که تیم هدف بعد از شهادت ایشون به تیم فجر ورامین تغییر نام داد و بعدها آقای محسن قاجار سرمربی این تیم شدن. مهمترین چیزی که این تیم جذب میکرد اون تئوری قشنگ تیم بود. اینا طوری روحشون آماده کرده بودن، طوری جسم آماده کرده بودن که انگار به درد روی زمین نمیخورد.
یادم یه جلسه خونه خالدی بود، شهید فرزانگان بود با شهید قاجار. گفتن اسم تیم چی بذاریم؟ من شهید فرزانگان پیشنهاد داد، گفتش که بیام قرآن رو باز کنیم ببینیم چی تو قرآن میاد. قرآنی که باز کردن جن سوره فجر اومد. دوره داشتم، دوره هم جمع می‌شدن، دایی توسل داشتن، دوره هم زیارت عاشورا داشتن. اینا تمام از تیم فوتبالشون شروع شده بود. فقط یک فوتبال نبود، کلاس اخلاق بود. یکی از علت‌های این که آدمای خوب جمع می‌شدن دور این تیم همین رفتار خوب این شهید قاجار. شهید قاجار همه وقتشو برای بچه‌ها می‌ذاشت. شهید قاجار مثل یه پدر، شاید مثل یه برادر بزرگتر بالا سر همه بچه‌ها بودن. مثلا اگه میگه درس من خوبه، سر تمرین تشویق میکرد، میگفت آقا به خاطر اینکه مثلا فلانی تحصیلش خوبه درس خوبه، یه پیران میگه چیزی. آنها یا استان تهران شدیم. محمد رضا فرزانگان هافبکی سرعتی و تکنیکیه، انگار توپ به پاش چسبیده. پدر معنوی تیم فجر ورامینم هست، خیلی مؤدب و البته سربزیر. بچه‌های اون دوره شاید بگیم بچه‌های عاشق بودن. اون نسل عجیبی بود و تیم فجرم واقعا یه مکتب بود. جعفری منش رو تیر دروازه بلند میشه، سر میزنه. حالا فرصت عالی برای جعفری منش. رو دست دروازه‌بان هد می‌زد، چون قد و قوارش هم بلند بود و خیلی هم بسیار زیاد می‌کرد. رو تیر دروازه میرفت هد می‌زد و گل می‌کرد تو کارو. توی بازی قبلی با تیم منتخب کرج، سرمربی منتخب کرج ناصر حجازی بود که از ایشون خیلی تمجید کرد. حجازی گفت جعفری منش یه دفاع فوق‌العاده است، اصلا اجازه فرصت سازی رو به بازیکن‌های ما نداد. آقای جعفری منش از شاخصه‌هاش این بود که بسیار قانع بود. هیچ وقت ندیدم کسی از دست ایشون ناراحت بشه. هیچ وقت هم ندیدم بعد از باخت ایشون ناراحت بشه. یعنی ما هر وقت که حس می‌کردیم که ضعیف شدیم، هر وقت حس می‌کردیم که کم آوردیم، می‌رفتیم محمدی. محسن هرندی خیلی متأثر به تیم فوتبال فجر ورامین. شاید محسن هرندی یه علاقه خاصی به تیم داشت. محسن خیلی با تعصب بود، خیلی غیرتی بود و خیلی خوشرو بود. محسن هرندی و بچه بسیار چابکی بود. محسن شیرکمند شماره 11. کمترین سن سالی که از شهدا بودن هم محسن شیرکمند بود. تکنیک فوتبال خیلی خوب بود. بچه شیطونی هم. وقتی ایشون خطا کرد روی دفاع تیم حریف و رفت ازش عذرخواهی کنه و ایشون دستش شهید فرزانگان رو پس زد، یعنی در واقع من اون صحنه یادم که یه مقدار دست ایشون رو هم گرفت کشید، مثلا برد دنبال کاره، براش خیلی سنگین. همون لحظه توی زمین ما دیدیم ایشون نشست و سجده کرد. پونزه مهر بود، ما معلم نداشتیم توی روستامون. بنده رفتم اداره آموزش پرورش، گفتم چرا معلم ندادید به روستای تپه شهرستان؟ گفت نداریم. گفت ولی یکی هست فکر کنم برین آقا هست که بچه تهرانه و ببینی که چقدر شیک و پیک و اتو زده. یه دفعه آقا رضا اومد جلو و گفتش که من میرم، آدرس بدید من میرم اونجا. اومده بود اینجا که بیاد معلم بشه دیگه، پدرش هم اجازه نمیداد. آقا رضا بسیار تمیز بود. موهاش همیشه شونه کرده، ریشاش آنکار شده. بچه میدون سپاه تهران بود. ویزا براش گرفته بود بفرستش آمریکا. چجوری میشه شما از پایتخت رها کنی بیای توی روستا، اونم با اون امکانات کم، با اون امکانات بسیار ضعیف؟ تو تهران در رفاه بود ولی رها میکنه تهران. وارد منزل که شدم به مادرم گفتم کیه تو اتاق من؟ برای چی کسی تو اتاق منه؟ گفت که این معلم دعاتمون امشب عباس دعوتش کرده. ما سر سفره که نشستیم آقا رضا بسم الله الرحمن الرحیم که گفت اول نمک خورد، بعد آب خورد، سلام به امام حسین داد، بعد شروع به غذا خوردن کرد.
بدرقش کردم گفت من شما رو خیلی دوست دارم. گفتم با من میخوای ازدواج کنی؟ ما با 6,000 تومان زندگیمون شروع کردیم. رفتیم تو مدرسه ما زندگی میکردیم. ما اصلا نه جشنی داشتیم، هیچ نداشتیم، فقط یه عقد داشتیم. از کلاس اول تا کلاس 5 بچه‌ها درس می‌دادن. یه بچه ردی نداشت. سر کلاس که برای می‌برد من خب 50 تایی داشتم. منتها برای تکرارش دوباره من درس می‌دادم، درسم بهتر بشه. این میرفت سر کلاس پای تخت درس برآمده من قش می‌کردم می‌خندیدم. نمیتونستم درس بخونم. خندم می‌گرفت. بعد از عروسیمون دانشگاه قبول شد که میرفت پاکدشت درس میخوند. از 9 تا 11 خواب داشت. 11 شب به بعد عبادت. جنگ که شروع شد زمینای خاکی قلقله بود. هر جا توپ پلاستیکی بود زندگی بود. هواپیمای دشمن که اومدن، موشکا که اومدن، آژیر قرمزا که به صدا در اومد، سردانی یک و دو پا آسمون رو نگاه میکردن. ناگهان بخشنامه‌ای صادر شد که فوتبال تعطیل، برید خونه هاتون. اما اونا نرفتن. اونا به تعطیلی فوتبال دل نمیدادن. چراغای ورزشگاه نباید خاموش باشه. سردانی یک و دو پا در زیاد چراغ زنبوری ها دلا رو روشن کردن. با گلاشون، با هلهله شادیاشون، با کات بیرون پا و داخل پا و تو پلاستیکیاشون. دانشگاه چی شد پس؟ این همه هزینه کردی، کرایه دادی، خب حداقل دانشگاه رو برو. گفت نه این دانشگاه خیلی واجبه، این جز واجباته. شهید قاجار وقتی داشت میرفت اومد دم در به من گفت که ما داریم میریم جبهه، معلوم هم نیست کی بیام، اصلا معلوم نیست بیان. تیمو میسپارم دست شماها این تیمو اداره کنید، بچه‌ها حواستون به بچه‌ها باشه. شهید فرزانگان به اتفاق شهید قاجار، برادر شهید قاجار، اضافه آقای اصفهانی، آقای معاف که شهید اصفهانی هم خب حالا شهید شدن، اینها نفرات اولی بودن که از تیم فجر رفتن جبهه. جمع‌جو می‌کرد، وسایلش جمع‌جو می‌کرد. تو همون سنین نوجوانی ما دیدیم که رضا یه حرکت‌هایی میکنه که اصلا ما نمیتونیم انگار متوجه. من تو اون موقع متوجه نمی‌شدم. مثلا من یه شب یادمه که از صدای ناله و انگار یه ناله و گریه بیدار شدم. بلند شدیم که آقای قاجار هم با هم بود، با محمد با هم بود. چه خبره محمد؟ بعد گفتش که چیزی نیست. رضا میگم این نماز شب میکنه. استغفر الله ربی و اتوب الیه. استغفر الله ربی و اتوب الیه. استغفر الله ربی و اتوب الیه. ما 2 سال هیچ شب چله با هم نبودیم، شب چله زمستون. اون هرچی تو جبهه میخورد پوستهاش تو پاکت نامه برای من میرخت. منم از اینجا پوستهاش فقط برای اون که قصه ندارم. مثلا ما شب چلگی نشون اون نداشته. نامه نوشتم سر وقتشون. شب اومد، فرداش من بود مثلا بچه‌ام به دنیا آمد و رضایت داد، من آورد خونه تو گوشه بچه‌م، تو گوشه چپش راستش اذان گفت، تو گوشه چپش اقامه گفت، اشک میرخت، اشک این مروارید از تو ریشاش میامد.
حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل لا إله إلا الله لا إله إلا الله. ولی من بچم که به دنیا آمد خودم گفتم به بچم گفتم مادر تو صغیر، مادر جان تو صغیر به دنیا آمدی، تو یتیم، من مطمئنم که تو یتیم. فرزانگان شاید تنها کسی بود که دست بزرگی به این تیم داد. یادم اونجا من خودم حتی یه مدت بیماری بهم خود مشکلی برای پام بود که نمیتونستم اصلا بتونم مثلا یه سری وسایل خودم و حتی لباسامو بتونم ببرم یه شستشویی بدم. تنها کسی که دست به این کار میزد آقای فرزانگان بود. با اینکه اومده بود منطقه اونجا یه زمین گل کوچیک چیز دایه کرد و از دیگه از بچه‌های دیگه اونجا با شروع کرد به فوتبال بازی کردن و اون جو ورزشی رو همونجا هم راه اندازی کرد و جو ورزشی رو ادامه داد. شهید اسلامی خدا رحمتش کنه، ایشون از جبهه که میامد شاید میگم 1 ساعت خونه‌شون نمیرفت، میامد پیش ما، میامد پیش شهید پادشاه، میامد میگفت مثلا بیاین به من تکنیک یاد. آقای اصفهانی میتونم بگم یه الگوی کوچکتری از آقای فرزانگان. من کمتر بچه‌هایی در اون دوران دیدم که مانند آرزا و آقای اصفهانی از لحاظ نظافت و زیبایی که برای خودشون قائل بودن رفتار کنن. و پشت پیراهنش هم نوشته بود آرزوی هم شهادت، این رو هم پررنگ کرده بود که بعضی از بچه‌های تو جبهه آزاد یادشونه اسم شهید فرزانگان رو نمی‌دونستن، گفتن آرزوی هم شهادت. شهید فرزانگان به من گفت که مجید انگار که شهید نشدی، اینجا عملیاتی چیزی به مفیدت بیرون نیامد، بریم لشکر 27. مشخص بود از همون ابتدا دنبال یه چیزی میگشت که خلاصه ارزشمند باشه. همه اومدیم گرفتیم خوابیدیم، اون موقع دیگه روز ما میخوابیدیم، یه خود استراحت میکردیم، اومدیم استراحت که بکنیم اینا دیگه یه صخره بود. یه دفعه میگن که عراقی ها حمله کردن. شهید فرزانگان برای ساعت همون 6 و نیم صبح اینا بود تریم اومد و آفیجی هم همینطوری میشش قرار گرفته بود. شهید فرزانگان یه آفیجی درازیری در داخل اینا همین گوشش بود درگشت که بیاد از پشت تیر زدن. برادر من اومد با موتور از درمی اومد، گفتم عباس چرا تون اومدی؟ گفت اومدم که نمازم سر وقت. گفتم دروغ نگو، من میدونم آقا شهید شده. بعد اینطوری دو دستی زد تو صورتش که آقا 8 روز شهید شده. تو دلم نگه داشتم کار. دروغ نگو، من میدونم که آقا رضا شهید شده. توی جمع خودمون منتظر بودیم که رضا باید بره، یعنی این شکلی بود
اون اصلا انگار فرق میکرد با ما، اون حالتاش با ما فرق میکرد، روحیاتش فرق میکرد، نماز خوندناش فرق میکرد. خبر شهادت شهید فرزانگان به تیم توسط آقای قاجار، شهید قاجار به اعضای تیم داده شد. روز جمعه بود ساعت 10 صبح. دیدیم شهید قاجار خیلی ناراحت. اولین موضوعی که شهید قاجار رو بعد بسم الله الرحمن الرحیم گفت السلام علیک یا عبدالله فرزانگان شهید شده. همین گفت از دید گریه. دو جا بچه هامون خیلی غمگین دیدن. شهادت محسن قاجار بود، یکی هم شهادت آقا رضا که تمام بچه های ما گریه میکردن. بعد شروع کرد راجع به بازی و علنج رو گفت برید بعد بازی. چون بچه ها رویه نداشتن نیمه اول ما 3 تا گل خوردیم. بعد اومدیم وقتی که داخل رختکن برای وسط نیمه، ما بعد از اینکه نیمه اول 3 تا گل خوردیم اومدیم تو رختکن، شهید قاجار از بچه‌ها گله کرد، گفت که ما به خاطر شهادت فرزانگان و بقیه باید امروز میرفتیم بهتر بازی میکردیم. که ما رفتیم داخل زمین، نیمه دوم 4 تا گل به همون تیم زدیم، بازی رو 4-3 بردیم. وقتی هم که شهید شد بچهای تیم فجر 16 تا روزه آقای ما بدهکار بود، آقای فرزانگان وصیت کرده بود که 16 تا روزه منو بگیریم. به جای 16 تا شاید 30 تا روزه گرفتن. اومدن افطارخونه ما. شهید محسن قاجار که وقتی اومد پیش نماز وایساد، همه‌اش اقتدا کردن، نماز خوندن. دایی من وقتی رفیقاتشون اومد گفت که اومد به من گفت دایی جان، گفتم بله. گفت این که پیش نماز وایساد شهید میشه به زودی زود. جمع این بچه هایی که دور هم بود باید به طور فوتبال نبود، به خاطر رفاقت بود. ما هم شهید قاجار و شهید فرزانگان همیشه با ما این توصیه رو داشتن، میگفتن فوتبال هدف ما نیست، وسیله ماست. ایشون باید انگار میرفت، یعنی اینا طوری روحشون آماده کرده بودن، طوری جسم آماده کرده بودن که انگار به درد روی زمین نمیخوردن. خدا میدونه رفتارها یه جوری بود که واقعا فکر می‌کنم آدم اینا اگر الان بودن مطمئنا دق می‌کردن. جنگ که تموم شد، آژیر سفید که به صدا در اومد، سرداران یپا خسته و خاکالود به خونه برگشتن. بی سر، بی دست، بی پا، بی چشم، اما قلباشون مالامال از عدالت و رویا بود. رویای قهرمان و قهرمان رویایی. رحیم کت خدایی توی هر پستی بازی میکرد بهتری بود. موسا تبایی خیلی سرعتی و تند و تیز این بازیکن و خیلی هم البته شیطون و بازیگوش. سید علی حسینی خوشفکر و تکنیکی و البته بسیار خوش اخلاق. محسن ابراهیمی خیلی قول داره و البته در کنار مسائل فنی شوخ طبع و با اخلاق هم هست. سید علی حسینی، مجید عالیدایی، محسن ابراهیمی، فرهاد زمانی، عباس قاسمی، محمد قاجار. انداز بیرون تشنه ساقی بیاران، اول مرا سیراب کن، وانگه بده اصحاب